کمیته ایالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که روز 4 دکامبر بر اثر ترکش گاز در خانه میرمت ماستوف، ساکن 46 ساله دهه معرفت جماعت دهات چهارتپه ناحیه رودکی، باعث از 15 تا 30% سوختن بدن 4 فرزند این خانواده شده است. روز 5 دکامبر ساعت 16:05 در امین دهه ترکش دوم به عمل آمد که بر اثر آن بابا مراد خیتوف، دادرعروس صاحب خانه، در جای حادثه به هلاکت رسیده. صاحب خانه را با جراحت‌های زیاد به بیمارستان بردند. کمیته ایالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان گفت بعد از معاینه نمودن با اسباب‌های مخصوص معین گردید که سبب ترکش گاز در خانه‌های استقامتی شهروندان از بالون گاز نبوده، بلکه از قبور گاز طبیعی دیامترش 325 میلیمتر بوده است که فعالیت مرکزی گرمدهی و برقی شهر دوشنبه را تأمین می‌نماید. این قبور اتفاقاً از نزد خانه‌های استقامتی شهروندان می‌گذرد و به کدام سبب آن سوراخ گردیده و وارد خانه شده و سببگار ترکش شده است. همین طور از طرف آزمایشگاه جمهوری کیمیاوی و رادیومتری کمیته از حد نهایی زیاد بودن مقدار گاز متان 15% در هوای اتمسفری معاین شده به واسطه اسباب معاین کننده گازها FP34 ثبت شده است. مقامات به اهالی فهماندند که برای احتیاط ساکنان باید همیشه جهت تأمین بی‌خطری و سلامتی خود سر وقت تازه کردن هوای خانه را فراموش نکنند و حجره ها باید حتما جای‌هایی داشته باشند که اگر حتی گاز وارد شود راه خروج داشته باشد. کمیته ایالت‌های فوق‌العاده گفت سبب ترکش رعایت نکردن طلبات‌های ساختمانی و خنک‌نظرانه رفتار نمودن اداره‌های مسئول و مقامات محلی اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه رودکی از جمله جماعت دهات چهارتپه می باشد.